شروع اپیزود توی زمستونه. نزدیک به کریسمس داریم میشیم و از اتفاقات اپیزودهای قبلی 3 ماه گذشته. وسط یه دشت رسیدیم به یه کلبه عمو مالون رفته بوده شکار و دست پرم برگشته خونه. وقتی میرسه خونه میبینه که انگاری مهمون داره. جوئل میگه گوش کن، ما کاری باهاتون نداریم، فقط یه سوال دارم ازت. روی نقشه بهم بگو الان دقیقاً کجاییم. بهتره جواب درستو بگی، چون اگه با حرفی که زنت زده همخونی نداشته باشه جون جفتتون رو میگیرم. اما مالون مهربون هم لوکیشن رو بهشون نشون میده. جوئل میگه ما میخوایم بریم سمت غرب. مسیر امن از کدوم طرفه؟ مالون میگه غرب. مطمئنی؟ برو، فقط از طرف رودخونه مرگ رد نشو، بهش نزدیک هم نشو. اینجا مبتلا نداره، اما اون طرف انگاری چرا. رودخونه هر چند وقت یه بار یه سری جنازه هاشونو میفرسته این طرفی. جدا از اونایی که مبتلا شدن، خیلی از جنازه هم هستن که آدمای سالمن. جوئل میگه تو کسی به اسم تامی میشناسی؟ برادرمه. مالون میگه تا حالا که نشنیدم. اگه رفته باشه سمت غرب و رودخونه مرگ احتمالاً اونم مرده، ولی جنازه‌ای که شبیه تو باشه نه، تا حالا ندیدم. جوئل شنیدن حرفای پیرمرد بهش احساس نگرانی میده. جدا از اون الان چند وقتی میشه که مدام قفسه سینه و قلبش شروع به درد گرفتن میکنه. انگاری جوئل واقعا پیر شده. جوئل و الی پیاده مسیر رو ادامه میدن. از رودخونه مرگ هم رد میشن. هوا که تاریک میشه یا آتیش روشن میکنن و میشینن تا فردا صبح و ادامه مسیر. توی آسمون شفقای قطبی نمایانه. الی هم برای اولین بار درینکشو میخوره که این هم مثل قهوه خیلی بهش نمیچسبه. الی میگه بیا گمون کنیم داداشتو پیدا کردیم، بعدش هم فایرفلای ها، بعدم دکتر و آزمایش و بلا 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 بلا. دنیا از این کثافت نجات پیدا کرد. دوست داری تو چیکار کنی؟ جوئل میگه اول تو بگو برنامه چیه. الی میگه من دوست دارم فضانورد بشم، برم روی کره ماه، خیلی خوبه. جوئل میگه من میخوام یه مزرعه داشته باشم، توش گوسفند پرورش بدم، دنبال آرامشم، چیزی که الان نزدیک 20 ساله که گمش کردم. تو بگیر بخواب، من تا صبح شیفت میدم، خیالت راحت. قرار میشه که جوئل شیفت بده، ولی نصف شب خوابش میبره و الی این کارو جاش انجام میده. الی میگه هنوزم شبا تو خواب حرف میزنی ها؟ جوئل میگه که چی؟ از این به بعدم اگه دیدی خواب موندم بیدارم کن، لازم نیست خودت وایسی. روی رودخونه مرگ یه پله، ازش رد میشن و یکم اونورتر میرسن به یه سد. الی در مورد اینکه سدها یه وسیله واسه تولید برق هستن شنیده، ولی نمیدونه چه جوری کار میکنه و جوئل هم بدتر از اون. این اطراف هیچ آدمیزادی نیست، اما نه، انگاری یکم زود قضاوت کردیم. یه گروه سواره جوئل و الیو دوره میکنن. به جوئل میگه اسلحه‌شو بذاره و به الی هم میگه 5 قدم ازش فاصله بگیره. دنبال سواره های سگی که میتونه مبتلا یا پاک بودن آدما رو تشخیص بده. در مورد جوئل که خیالمون راحت، اما الی و مبتلاها گاز گرفتن. دستگاه تشخیص هم قرمز شده بود، اما سگه نمیتونه تشخیص بده. طرف میگه خوبه یه 5 دقیقه واسه خودتون وقت خریدید، حالا بگو ببینم اینجا دنبال چی میکردی؟ جوئل میگه دنبال داداشم، اسمش تامیه، شماها نمیشناسیدش؟ یکی از سواره ها که یه زنه میاد نزدیک و اسم جوئل ازش میپرسه. وقتی اسم جوئل متوجه میشه، سواره اسب میکننش و میبرن توی یه شهرک، یه جای بزرگ بدون مبتلا، یه جامعه جمع و جور و خیلی شیک. و بالاخره جوئل داداشش تامی رو بعد از 6 تا اپیزود پیدا میکنه. بعد از کلی وقت دو تا داداش هم دیگه رو بغل میکنن و از این هندی بازی‌ها دیگه. تامی میگه تو اینجا چیکار میکنی؟ جوئل میگه اومدم داداش کوچیکه رو پیدا کنم. بعد از کلی وقتی که هیچ غذای درست حسابی این دوتا نخورده بودن، یه پذیرای گرمی ازشون میشه. اون زنه که سوار اسب بود اسمش ماریاس. با ماریا کار داریم. یکی از دخترای توی مرکز یه گوشه وایساده و با تعجب داره به الی نگاه میکنه. الی شاکی میشه، میگه ها چیه نگاه میکنی؟ ماریا میگه آروم باش دختر جون، تو با بچه‌ها اینجا یه خورده فرق داری، واسه همینم نسبت بهت کنجکاوم. الی میگه چه جالب، حالا میشه اسلحه‌مو بهم برگردونید؟ ماریا میگه ببین این یه تفاوته، اینجا بچه‌ها اسلحه ندارن. جوئل رو به تامی میکنه و میگه میشه با هم خصوصی صحبتی داشته باشیم؟ تامی میگه اینجا آدم غریبه ای نیست جوئل، من و ماریا با هم ازدواج کردیم. پا میشن تا اطراف یه گشتی بزنن. ماریا در مورد این جامعه کوچیک دور از بیماری توضیح میده. حدود 7 ساله که اینجا مستقر شدیم، هر چیزی که نیاز باشه رو هم داریم، آشپزخونه، مدرسه، برقمون هم از سد بالای رودخونه تامین میشه. اینجا ملک و دارایی شخصی وجود نداره، همه چیز برای هم است. این یعنی همه برای هم دیگه کار میکنیم، یه جورایی کمون تشکیل دادیم، یه سازوکار کمونیستی. مدیریتش هم توسط شوراست. اگه دوست داشته باشید شما هم میتونید اینجا بمونید، برای هر دو تاتون جا هست.
جوئل بالاخره شر ماریو کم میکنه تا با داداشش یه گپی بزنه. تامی میگه خیلی وقت ندیدمت داداش، بعد جوری شکسته شدی. راستی حال تست چطوره؟ جوئل میگه خوبه، تستم حالش خوبه. راستی تو در مورد فایرفلایا چیزی میدونی؟ این اطراف پایگاهشون کجاست؟ تامی میگه توی دانشگاه کلرادوی شرقی هن، جنوب اینجا میشه، حدود 1 هفته فاصله است. چطور؟ جوئل میگه این دختره که همراه هم هست الی، باید برسونمش اونجا. مالی بهم سفارش کرده. مالی رو یادته که میشه با هم دیگه ادامه مسیر رو بریم؟ تامی میگه نه من جایی نمیتونم بیام، شرمنده‌ام، اینجا خونه زندگی منه. در ضمن من دارم بابا میشم جوئل، ماریا حامله است. جوئل میگه آهان پس اون طور از من گرفته، اون باعث شد که جواب پیاممو ندی، یهویی غیبت بزنه. آره. تامی میگه ببین گوش کن جوئل، میدونم نگرانت کردم، ولی ما حق نداریم با بیرون از اینجا ارتباط رادیویی داشته باشیم، چون نمیخوایم آدمای دیگه سر از اینجا در بیارن. تو زندگی تو بعد مرگ سارا باختی جوئل، ولی من میخوام زندگی کنم. این حرفا خیلی جوئل عصبی میکنه. جوئل میگه بسه، تمومش کن. فردا صبح وسایلمون رو جمع میکنیم و میریم. زندگی اینجا باید خوش بگذره داداش. همین که فهمیدم سالمی خوبه. وقتی از بار میزنه بیرون دوباره قلبش شروع میکنه به درد گرفتن. توی جمعیت یه دختر رو میبینه، یه دختر با موهای فر، دختری که جوئل رو یاد سارا میندازه. ماریا الی رو فرستاده توی یه خونه تا دوش بگیره، اونم بعد از کلی وقت. براش لباس و یه یادداشت هم گذاشته. توی یادداشت نوشته که من توی خونه روبروییم، یه سر بهم بزن. الی لباسای تر و تمیز رو میپوشه و میره خونه ماریا. بالای شومینه اسم و تاریخ فوت 2 بچه نوشته شده، کوین و سارا. الی میشینه تا ماریا واسش موهاشو کوتاه کنه. الی میگه در مورد بچه‌هات متاسفم، تابلوی بالای شونه رو دیدم. ماریا میگه کوین پسر من بود اما سارا دختر جوئله. در موردش نمیدونستی؟ چیزی بهت نگفته؟ انگاری از خیلی چیزا خبر نداری دختر جون. شب یه دوره همی گرفتن، یه سینما برا کردن و اونجا دوباره تامی یه فرصت پیدا میکنه که با داداشش جوئل صحبت کنه. تامی میگه چکماتو دیدم خیلی داغون شده بود، گفتم اینا رو برات بیارم. راستش معذرت میخوام، نباید اونجوری حرف میزدم. جوئل میگه اون دانشگاه که گفتی رفتن به اونجا برگشتی نداره مگه نه؟ تامی میگه چی؟ نه تو از پسش برمیای جوئل، خطرناک هست اما نه اونقدر. جوئل میگه گوش کن تامی، اون ایمنه. الی دختره بدنش پادزهر داره، اون میتونه این مریض رو درمان کنه. چند ماه پیش مبتلاها گازش گرفتن، اونم 2 مرتبه، ولی الان چند ماهه که همراه منه و سالمه. تامی تعجب کرده، نمیدونه منظور داداشش چیه. واسه همین میگه که درست از اول برام داستانو توضیح بده و جوئل هم همه چیز رو از اپیزود 1 تا اینجا رو براش تعریف میکنه، همون اپیزودایی که ما هم ریکپش کردیم و توی کانال هست، اگه خواستی حتما برو ببینش. جوئل میگه تو این سفر خیلی اتفاق افتاد، بهم ثابت شد که من دیگه جوئل سابق نیستم، پیر شدم تامی. من هنوز هر شب خواب سارا رو میبینم. من میترسم که خراب کنم. دوست داری بچه توی یه دنیای سالم به دنیا بیاد؟ دوست داری توی دنیای سالم بزرگ بشه؟ الی رو میسپارم به تو، برسونش به فایرفلایا. اگه من باشم خرابش میکنم، من همه چیزو خراب میکنم تامی. فقط نباید در موردش به کسی حرف بزنی، حتی ماریا. هر کسی که بفهمه این دختر چی توی خونش داره درجا میکشتش. این تنها چیزیه که ازت میخوام. الی برگشته خونه‌ای که ماری بهشون داره دفترچه خاطراتی که چندین سال تو این خونه مونده رو میخونه. الی پشت در بوده و خیلی از حرفای جوئل و تامی رو هم شنیده. الی میگه چرا هنوز اینجایی؟ مگه من اضافه نیستم؟ مگه واسه دردسر نیستم؟ خب ولکن برو دیگه. جوئل میگه تو حرفای ما رو شنیدی درسته؟ بگو ببینم دقیقاً چی شنیدی؟ الی میگه چی شنیدم؟ باید ولش کنم، بردار ببرش. فکر میکنم همین کافی باشه. جوئل میگه گوش کن الی، واسط بهتره که با تامی بری، من نمیتونم. الی میگه من واسط مهم هستم یا نه؟ اگه هستم پس از چی میترسی؟ من سارا نیستم جوئل. بابت سارا متاسفم ولی من مثل اون نیستم. قرار نیست همه چیز تکرار بشه. منم عزیز از دست دادم. میفهمم چی میگی. جوئل میگه بس کن، در مورد سارا حرف نزن. تو نمیفهمی از دست دادن یعنی چی. الی میگه واقعا من هر کسی که دوست داشتم یا الان مرده یا ولم کرده، همشون به جز تو هم که اینجوری واسم سنگ تموم گذاشتی. جوئل میخواد از الی فاصله بگیره چون فکر میکنه این به نفع خودشه. برای همین رو به الی میکنه و بهش میگه درسته، تو دختر من نیستی، منم پدرت نیستم که بخوام ازت محافظت کنم. طول آفتاب با تامی میری، کار من اینجا دیگه تمومه. فردا صبح الی آماده رفتن با تامیه. وقتی میرن توی استبل واسه برداشتن اسب میبینیم که جوئل هم اونجاست. الی میگه تو اینجا چی کار میکنی؟ جوئل میگه میخوام بهت حق انتخاب بدم الی، میتونی با من ادامه بدی یا اینکه با تامی بری. البته با تامی جا تمام‌تره، اما خب انتخاب الی مشخصه. از تامی خداحافظی میکنن و راه میافتن سمت کلرادو. این یعنی 7 روز دیگه سفر و بالاخره میرسن به دانشگاه، اما از کسی خبری نیست. تنها چیزی که میبینن یه سری میمونن که اطراف ساختمون
مارول. چقدر یاد دانشگاه خودم افتادم. و بالاخره لوگوی فایرفلایا. جوئل اسمو میبنده و میرن داخل دانشکده، اما انگار خیلی وقته که کسی اینجا نبوده. یه سری سر و صدا از طبقه بالا میاد. وقتی میرن تو میبینن که صدای میمونا بوده. روی نقشه‌ای که توی اتاق هست شهر سالت سیتی علامت گذاری شده. انگار فایرفلایا جاشون رو عوض کرده باشن. از بیرون ساختمون دوباره داره سر و صدا میاد، اما این بار دیگه میمونا نیستن. 4 نفر آدمن که همشون هم مسلحن. جوئل و الی بدون اینکه کسی متوجه بشه از در پشتی میرن بیرون و میرن سراغ اسب که فرار کنن، اما یکیشون به جوئل حمله میکنه. جوئل طرفو چوک میکنه و اینقدر نگه میداره تا خفه شه و بمیره. موفق میشه، اما یارو با یه چوب شکسته بیسبال گذاشته تو شکم جوئل شدیداً داره خونریزی میکنه. سوار اسب میشن تا قبل از اومدن اون 3 نفر بتونن فرار کنن. موفق میشن، از دانشگاه فاصله میگیرن، اما خونریزی جوئل خیلی شدیده و ادامه دار. واسه همینم جوئل بیهوش میشه و از روی اسب میفته. شروع اپیزود 7. شرایط جوئل افتضاحه. خون زیادی از دست داده و داره با درد از پا در میاد. الی بردتش توی یه خونه متروکه. فعلا اینجا جاشون امنه. الی میخواد پیش جوئل بمونه، ولی جوئل داره مجبورش میکنه که برگرده سمت شمال. سریع خودش رو برسونه به تامی. از اینجا تا پیش تامی 7 روز فاصله است. این یعنی رفتن الی مساویه با مرگ جوئل. اینجاست که الی یاد یه خاطره و یه دوست براش زنده میشه. فلش بک میزنیم به دورانی که الی توی مدرسه فدرا درس میخونده و زندگی میکرده. توی مدرسه الی دوستی نداره، البته یه دونه داشت. سر تمرین یه بیمزه‌ای به اسم بتانی میاد تا کرم بریزه سر الی. الی میگه جون بخور دیگه بچه جون، دوست ندارم به خاطر تنبلی توی دلغک منو تنبیه کنن. الی میگه هدفونمو برگردون، من حوصله دعوا ندارم. بتانی میگه حوصله نداری یا جرأتش نداری؟ اون دوستت بود که ازت محافظت میکرد، الانم که خبری ازش نیست بیچاره. الی اینجوری میشه که چی میگی و یه مشتحق توی فکش. دعوا رسیده به حد اعلا و بتانی با 15 تا بخیه فعلا افقیه. الی رو هم فرستادن دفتر مدیر. این اولین باری نیست که الی از این دردسر رو درست میکنه. همیشه هم تنبیه شده اما فایده ای نداشته. تنبیه مرکز چیه؟ چند روزی میفرستنش انفرادی. کاپیتان میگه تنبیه تو دختر جون دیگه فایده ای نداره. هر بار میری و برمیگردی و دوباره همون بساط سابق. میخوام 2 تا راه بهت نشون بدم. اینکه کدوم انتخاب بکنی با خودته. اولیش عین اوباش رفتار کنی، بعدش هم بشی یکی از همونا و گورتو گم کنی. اون بیرون قاطی آشغالا بگردی، از رئیس آشغال دستور بگیری و مثل آشغال بمیری. اما دومی شلی، غرور مسخره و رفتارهای احمقانه رو بذاری کنار، قوانین رو رعایت بکنی تا وقتی که تبدیل بشی به یه افسر فدرا. اون موقع است که کار دفتری داری، از گشتم خبری نیست، یه اتاق تکی واسه خودت و غذای خوبم که هست. حالا بگو ببینم الی تو کدومو میخوای؟ الی میگه چرا واسط مهمه؟ کاپیتان میگه ببین دختر جون، با همه حرفایی که پشت سر فدرا میزنن، این ماییم که داریم نظم و حفظ میکنیم. اگه ما حذف بشیم شک ندارم که آدما همدیگه رو تیکه پاره میکنن. به نظر من تو میتونه رئیس خوبی بشی برای حفظ کردن همین نظم. الی قبول میکنه که کله شق بازیو بذاره کنار. واکمنش رو برمیداره و برمیگرده توی اتاق. شب مشغول خوندن کتابش میشه و بعدم میخوابه که نصف شب یه نفر از پنجره میپره توی اتاق. میره توی اتاق و سر وقت الی، اما الی با چاقوی معروفش یارو رو خف میکنه. حالا طرف کیه؟ رایلی، تنها دوست الی توی همین مرکز. رایلی هر چند وقت یه بار یهویی غیبش میزنه و از مرکز فرار میکنه. آخرین بارم 3 هفته پیش رفته و الی توی این تایم هیچ خبری ازش نداشته. حالا هم که برگشته، الی به خاطر بیخبر موندنش و ول کردنش حسابی عصبانیه. رایلی میگه ببین گوش کن، میدونم ناراحتی، من عضو فایرفلایا شدم، بهت همه چیزو توضیح میدم، اما اینجا نه. ازت یه چیزی میخوام، با هم بیای امشب بزنیم بیرون. میخوام بهترین شب زندگی تو برات بسازم. پایه‌ای دیگه نه؟ الی اولش نمیاره، اما بالاخره با رایلی از مرکز فرار میکنه. همونطور که میدونیم هر شب نیروهای فدرا گشت دارن. اگه گیر بیفتن بیشک کار هر دوتاشون ساخته است. میرن توی کوچه پشتی مرکز و از پنجره یه ساختمون قدیمی رایلی میپره تو و الی هم دنبالش. وقتی طبقه ها رو میرن بالا به یه جنازه برمیخورن، یه یارویی که مرده و همینجوری خشکش زده. رایلی میگه دیشب که اومدم اینجا نبود. میرن و به جنازه نزدیک میشن. انگاری داداشمون با قرص و مشروب اووردوز کرده و سقط شده. شیشه مشروب از این ترکیبیای مزخرف بعد از شیوع نیست، یه درینکی سن و سال داره. پس واسه گشت و گذار امشب بساطم جور میشه. همینطور که بالا سر جنازه نشستن و سر اینکه چی شده این یارو مرده بحث میکنن، کف ساختمون میرزه و مرحومم میره طبقه پایین. مسیر رو ادامه میدن و میرن روی پشت بوم. برخلاف اون چیزی که فکر میکردیم، اولین درینکی خوردن الی توی اپیزود قبلی نبوده. انگاری تو این کارا رد طولایی هم داره دخترمون. الی میگه هوهو، جنازه این یارو اولین جنازه‌ای بود که من دیدم. تو چطور رایلی؟ رایلی میگه من نه، قبلش جنازه پدر
پدر مادرمو دیده بودم. رایلی اسلحه‌ای که فایرفلایو بهش دادن و میده به الی میگه خب حالا بگو ببینم چی شد تصمیم گرفتی عضو فایرفلایو بشی دیوونه. رایلی تعریف میکنه یه شب که طبق معمول از مرکز فرار کرده بودم و داشتم برمیگشتم یه زن جلوم سبز شد. یه زن حدوداً 40-45 ساله، اسمش مالینه، رهبر فایرفلایای بوستون. بهم گفت از مخفی کاری و پیچوندن سربازام خوشش اومده. بعدش هم گفت که نظرم در مورد فدرا چیه. منم واقعیتشو گفتم، اینکه یه مش آشغال فاشیستن که باید به خاطر جنایتاشون دار زده بشن. مالینم انگاری ازم خوشش اومد، گفت میخوای با ما باشی؟ منم گفتم آره. از روی پشت بوم مسیر رو ادامه میدن و بالاخره میرسن به مقصد مد نظر، یه فروشگاه بزرگ متروکه. فروشگاهی که توسط فدراها مهرموم شده، ولی رایلی راه رفت آمدشو بلده. وقتی الی وارد فروشگاه میشه، رایلی برق مرکز رو وصل میکنه و واو، همه چیز برای الی تازگی داره. یعنی همه چیزا، حتی پله برقی. رایلی میگه گوش کن، امشب برات 4 تا چیز شگفت انگیز دارم. البته با پله برقی هم خیلی حال کردی، واسه همین شد 5 تا. اولیش از این اسباب بازی های شهر بازیه که حقیقتا اسمشو نمیدونم. دومیش از این دکه های عکاسی $5 که خدایی چیز کول و باحالیه. و بعد از اون یه آرکید گیم خفن و حق، یه دو دستی با هم مورتال میزنن و عشق و حال. خلاصه الحق که واسه الی میتونه بهترین شب زندگیش باشه. اما سر و صداهاشون کلیکر خوابیده‌ای مرکزو بیدار میکنه. انگاری قرار نیست شب همینجوری همه چیزش خوب پیش بره. الی و رایلی بیخبر از همه جا به بازی کردنشون ادامه میدن. الی میگه واقعا خوش گذشت بهم، خیلی ازت ممنونم، ولی من باید زودتر برگردم مرکز، فردا میبینمت نه؟ رایلی میگه صبر کن ببینم، اصل کاری هنوز مونده، آخرین سورپرایزم بابا. رایلی الیو میبره پشت ساختمون و جلد دوم کتابای شوهر عمه هم تقدیمش میکنه. انگار این همون کتابیه که واسه جوئل میخون. رایلی شبا همینجا میخوابه و واسه فایرفلایا بمب دستی درست میکنه. الی میگه پس اینجوریه داستان، اونا فرستادن اینجا تا براشون بمب درست کنی و سربازا رو بکشی. آره اونا فرستادنت که نگهبانی مهماتشونو بدی. رایلی میگه گوش کن الی، نمیذارم کسی به حسنی برسونه. الی میگه چی؟ تو نمیذاری؟ بکردی نشستن به حرفای تو گوش بدن؟ الی ناراحت میشه و از فروشگاه میخواد بزنه بیرون و برگرده مرکز. رایلی سعی میکنه جلوشو بگیره. بهش میگه امشب آخرین شبیه که توی بوستونم، تو رو آوردم اینجا چون میخواستم ببینمت و باهات خداحافظی کنم. الی میگه خب انجامش دادی، خداحافظ. وقتی الی میخواد از فروشگاه بزنه بیرون، پشیمون میشه و میخواد برگرده پیش دوستش که یهویی صدای جیغ و وحشت و ترس میشنوه. شروع میکنه دویدن سمت رایلی تا پیداش بکنه و بفهمه چه خبره که شد آخرین سورپرایز امشب. الی میشینه کنار رایلی، بهش میگه بی خبر میری، انگاری که مردی، یهویی برمیگردی امشب واسم میسازی، بعدش هم میگی میخوای با هم خداحافظی کنی که واسه همیشه بری، واسه هدفی که حتی خودت هم نمیدونی چیه، مگه نه؟ رایلی میگه تو همه چیزو نمیدونی، تو تجربهش نکردی. منظورم خانواده است، این حسی که به یه گروه یا یه آدمای تعلق داشته باشی. من میخوام اون حسو دوباره تجربه کنم. فایرفلایا منو میخوام. الی میگه باشه، اگه تو اینو میخوای پس برو. اینو از روی ناراحتی نمیگم، تو بهترین دوست منی رایلی، دلم برات حسابی تنگ میشه. خب حالا که به نتیجه رسید دعواها، بیایم شبو ادامه بدیم. رایلی دوتا ماسک عجیب در میاره و یکیش رو میده به الی. بعدش هم با واکمن الی یه موزیک پلی میکنن تا باهاش برقصن و بالاخره سکانس وک پسند تبریک به جامعه LGBTQNIXYZ که ناگهان سر و کله کلیکر خفته تازه بیدار شدمون پیدا میشه. رایلی سمتش شلیک میکنه اما بیفایده است. با هم دیگه از دستش فرار میکنن اما اون هم بیفایده است. کلیکر رایلی رو کنار میزنه و میره سراغ الی. چیزی نمونده تا کشته شدن الی. رایلی میاد کمکش و در نهایت خود الیه که با چاقو میذاره توی کله کلیکر رو خلاصش میکنه. البته که مبتلا زهر خودش رو ریخته. هم رایلی و هم الی زخمی شدن. الان دو تا راه بیشتر ندارن. یک، با اسلحه تا قبل از اینکه مبتلا بشن خودشون رو خلاص کنن، یا همینجا کنار هم بمونن تا وقتی که تبدیل بشن و تمام. و نتیجه اتفاق اون شب رو هم همه میدونیم. الی سالم میمونه و مالین پیداش میکنه. رایلی هم میمیره. برمیگردیم به زمان حال. جوئلی که داره از درد جون میده. الی نمیخواد یه بار دیگه کسی که براش مهم هست رو اینجوری از دست بده. شروع میکنه به گشتن توی خونه تا شاید یه چیزی پیدا کنه، یه چیزی که باهاش بتونه جون جوئل رو نجات بده. و تنها چیزی که پیدا میکنه یه سوزن نخه و با همون فعلا زخم جوئل رو بخیه میکنه. و اینم از ریکپ قسمت 6 و 7 سریال The Last of Us. قسمت 6 کلن فضای داستان متفاوت تر از اون چیزیه که تا اینجا داشتیم. کلن این دوتا قسمت بیشتر در مورد روابطه، بیشتر یه بار احساسی رو به دوش میکشه. توی قسمت 6 که برمیگرده به جوئل و تامی، بالاخره جوئل داداشش تامی رو پیدا میکنه. همون سکانسی که این دوتا کنار هم قرار میگیرن یه لحظه احساسی رو کلید میزنه. ما تا اینجای سریال جوئل رو به عنوان یه آدم قوی و مقاوم میشناختیمش. اینجا برای اولین
اولین بار ضعف خودش رو جوئل بروز میده. اونجایی که اعتراف میکنه به تامی که نمیتونه از پس محافظت از الی بر بیاد و برای اولین بار واقعا ترس درونی خودش رو بروز میده و این دوباره خودش نقطه قوت برای این فیلمه. چرا؟ به خاطر اینکه جوئل یه قهرمان کلیشه‌ای نیست، یه آدم معمولی با شخصیت پیچیده و همینطور باورپذیره. یکی از خفن ترین سکانس‌های این قسمت سکانس دعوای بین جوئل و الیه. دیالوگایی که رد و بدل میشن فوق‌العاده‌ان و جالبه که بدونید تک تک دیالوگا مستقیم از روی خود بازی برداشته شده. نوع اجرای بلا رمزی و پدرو پاسکال هم توی این سکانس خیلی خفنه. یه سکانس به شدت احساسی و تاثیرگذار و بازم ما توی این سریال یه هوک عجیب غریب و خفن داریم. این قسمت با یه تعلیق خیلی زیادی تموم میشه اونجایی که میفهمیم جوئل زخمی شده. میرسیم به قسمت 7. قسمت 6 ما رو با کاراکتر جوئل بیشتر آشنا کرد. تا حالا نقاط قوت رو میشناختیم، الان با نقاط ضعفش هم آشنا شدیم. اما توی این قسمت ما فلش بک میزنیم به گذشته الی برای اینکه کاراکتر الی برای ما روشن‌تر و شفاف‌تر بشه. روایت داستان جالبه، دیالوگایی که رد و بدل میشه خوبه و همینطور رابطه دوستی اینا هم هست دیگه، چیکارش میشه کرد. اما بهترین بخش اونجایی که به خوبی میتونه به زمان حال ارتباطش بده. این خاطراتی که جوئل توی مغزش داره و از دست دادن یک عزیز رو دوباره انگاری داره تکرار میکنه، اونم در صورتی که جوئل شدیداً زخمی و داره میمیره. اما این دفعه میخواد نجاتش بده، این دفعه میخواد هر جور شده تلاش بکنه تا اون تجربه تلخ دوباره اتفاق براش نیفته و همین فلش بک به رشد شخصیت الی توی ذهن ما و روشن‌تر شدن شخصیت و کاراکتر الی کمک میکنه. اینکه چرا اینقدر نسبت به جوئل وابسته است، اینکه منظورش از دست دادن توی اپیزود قبلی چی بوده. دمتون گرم که تا اینجا تماشا کردید. فقط 2 تا قسمت دیگه از این سیزن از لاست آف آس مونده. حدود 1 ماه دیگه هم فکر میکنم، کمتر از 1 ماه دیگه، راستی کمتر از 1 ماه دیگه فصل 2 هم منتشر خواهد شد. از اینکه ویدیو رو دیدید ازتون صمیمانه متشکرم. اگه ویدیو رو دوست داشتی حتما لایکش کن و کانال خودت رو هم سابسکرایب کن و در پایان مثل همیشه بوس بهتون. سم سینما بهترین کانال خلاص فیلم دنیا. هنوز یاد نگرفتم آهنگ خودمون رو کامل بلد نیستم. سم سینما خلاصه فیلم های اعلان دار. سم سینما بهترین کانال خلاصه فیلم دنیا.